دیروز 11 آوریل روز جهانی پایان دادن به آزار جنسی کودکان بود و امروز 12 آوریل روز جهانی کودکان خیابان. و فردا و فرداهای دیگر روزهایی با عناوینی تازه خواهند بود تا جهانی را که ما برای فرزندانمان به ارث گذاشته ایم بیش از پیش به ما بنمایانند. کودکان به عنوان ضعیفترین و کوچکترین اعضای جامعه بشری همواره وارث معضلات ناشی از جهل و بی‌معرفتی بشر و نیز سودجویی، قدرت طلبی و سلطه‌گری بزرگسالان بودند و با گذر از کودکی و تغییر جایگاه خود به تداومگران جهل و گردانندگان این چرخه معیوب بدل شدند. کودکان خیابان یا کودکانی هستند که برای تأمین معاش خانواده کار می‌کنند. آنان بیشتر در زاغه‌ها و محله‌های فقیرنشین زندگی می‌کنند. یا کودکانی بی خانمانند که گاه بدون سرپرست و گاه همراه با والدین در خیابان‌ها زندگی و کار می‌کنند. این کودکان به دلایلی چون از همپاشیدگی خانواده، جنگ، فقر، اعتیاد، حوادث طبیعی یا انسانی، سوء استفاده بزرگسالان، مهاجرت و خشونت به خیابان‌ها کشیده شده‌اند و برای ادامه بقا ناچار به انجام کارهایی چون تکدیگری، مشاغل کاذب فصلی و گاه برای زنده ماندن، دزدی یا فحشا هستند. این کودکان که معمولاً در بازه سنی 5 تا 18 سال قرار دارند، به طور گسترده در معرض خشونت، قتل، تجاوز، سوء استفاده های جنسی، بهره کشی باندهای مواد مخدر، کودک آزاری های مکرر و برخوردهای بیرحمانه و غیر انسانی قرار می گیرند. در برابر این پدیده و دیگر معضلات بشری، انسانهایی بودند که چشمان خود را گشوده و برای شکستن چرخه معیوب ظلم و بی‌عدالتی و تحقق حقوق بشر کوشیدند. از جمله نتایج این تلاش‌ها تصویب کنوانسیون حقوق کودک در سازمان ملل است. بر اساس این عهدنامه کودکان از جمله کودکان خیابان حق دارند در محیطی با ثبات، محبت آمیز و پرورش دهنده زندگی کنند و از مراقبت‌های بهداشتی، تغذیه مناسب، آب پاک، برق، فرصت‌های برابر و زندگی در عزت و آزادی برخوردار باشند. با وجود امضای این عهدنامه توسط بسیاری از کشورها، کودکان در بخش بزرگی از جهان هنوز از این حقوق محرومند و رشد فزاینده کودکان خیابانی گواه آشکار این نادیده انگاری از سوی گردانندگان کشورهاست. آنان برای پنهان کردن بی‌مسئولیتی خود از ارائه آمار واقعی در این زمینه خودداری می‌کنند. با این حال سازمان جهانی بهداشت و یونیسف تخمین زده‌اند که شمار کودکان کار در جهان به 250 میلیون نفر و کودکان خیابانی به حدود 150 میلیون نفر میرسد. در ایران که از نظر منابع طبیعی پنجمین کشور ثروتمند جهان است، شمار کودکان خیابانی و کار به گفته منابع غیر رسمی بیش از 1 میلیون نفر برآورد می شود و فقر روزافزون مردم ناشی از حاکمیت جمهوری اسلامی این آمار را هر روز فزونی می بخشد. بی تردید تا زمانی که انواع بردهداری از جمله بردهداری سیاسی در جوامع حاکم است و صاحبان زر و زور و تزویر منابع زمین که متعلق به همه ساکنان آن است را به یغما میبرند، حقوق انسانها تضییع می شود و در پی آن هویت انسان نیز هدف قرار می گیرد. اکنون زمان آن رسیده است تا رنسانسی در اندیشه های پوسیده رقم زنیم. حاکمیت انسان بر انسان را برچینیم، هویت اینتریونیورسال خیش را درک کنیم و در مسیر تدوین حقوق نوین بشر و تحقق شأن و کرامت انسانی چرخه ظلم و ستم را در هم شکنیم و زمین را از شنگ سلطه طلبان رها سازیم. باشد که با ارتقاء هرچه بیشتر تفکر و معرفت بشر، ارزش‌های اخلاقی جانی تازه بیابند و امروز و فردایی انسانی تر نه تنها برای کودکان بلکه برای تمامی بشر بنیان نهاده شود.